سلام رفقا، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. گوشیاتون رو در بیارین که من 8 برنامه هوش مصنوعی پیدا کردم که از شما گرفته تا مادر بزرگتون چی میگی؟ همین الان بعد امتحانش کنین و حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدین. اول میخواستم یه تشکر کنم از کسایی که ویدیوهای قبلی منو دیدن و برام کامنت گذاشتن و با لایک کردنشون ازم حمایت کردن. چون از ویدیوهای هوش مصنوعی هم که این بالا براتون قرار میدم خیلی استقبال شد، گفتم برنامه‌های هوش مصنوعی برای موبایلم بهتون معرفی کنم و خیلی سریع بریم استارت کارو با هم دیگه بزنیم. شروع میکنیم با برنامه‌ای به اسم اودیو دایاری که تا حد خیلی خوبی هم از زبان فارسی پشتیبانی میکنه که میتونی اونو هم برای اندروید هم برای آیفون دانلود کنین و من لینک همه برنامه ها رو هم توی دیسکریپشن براتون میذارم. بعد از اینکه اونو دانلود و نصب کردین کافیه اونو باز کنین تا کارمون رو شروع کنیم. و اینجاست که سرگرمی هوش مصنوعی شروع میشه، چون نحوه عملکرد این برنامه مثل دفترچه خاطرات فوق‌العاده هوشمند میمونه اما با یکم پیچیدگی. وقتی با جیمیلتون برای اولین بار وارد برنامه میشین این قسمت میتونین یه اسم یا نیکنیمی برای خودتون تعیین کنین و از قسمت لنگویج هم میتونین اون رو روی زبان فارسی قرار بدین تا بهتر متوجه این برنامه بشین. اینجا وقتی روی این مثبتی که هست میزنیم و روی شروع جلسه بزنیم حالت روحیمون رو میپرسه تا بهتر بتونه کمکمون کنه. من اونو روی حالت مثلا 10 قرار میدم و میتونم روی ثبت بزنم. اجازه دسترسی به میکروفون رو بهش میدم. من میتونم با نوشتن این کار رو انجام بدم. من میتونم یه وایسی ضبط کنم تا اون تحلیل رو تجزیه کنه برامون و هدفمون رو بهمون اعلام کنه. من روی دکمه ضبط صدا میزنم و یه متنی رو بهش میگم. من 1000 تا سابسکرایب دارم و چقدر خوب میشد زودتر به 10,000 تا سابسکرایب میرسیدم. اینجا حالا سوال ازتون میپرسه، میتونین جوابش رو بدین تا بهتر کمکتون کنه یا روی رد کردن هم میتونین بزنین و اینجا یه سری عکس هم میتونین اضافه کنین و اینجا کارمون تقریبا تموم میشه و الان شروع به تجزیه تحلیل میکنه تا یه سری هدفهایی رو به ما اعلام کنه. همونطور که می‌بینید اینجا بر اساس روزایی که گفته یه سری هدفهایی هم برای ما تعیین کرده، میتونیم دونه دونه رو ویرایش کنیم، حالا متنش رو درست کنیم یا یه سری هدفهایی رو بهش اضافه کنیم و وقتی روی این مثبت بزنیم اون هدف رو به لیست اهدافمون اضافه میکنه. مثلا اگه در مورد چگونگی انجام یه تمرین ورزشی یا شروع یه پروژه جدید با این هوش مصنوعی فوق‌العاده صحبت کنیم بهتون کمک میکنه تا اهدافتون رو تعیین کنین و زودتر بهش برسید. و دیگه الان هر بار برنامه رو باز کنین از این قسمت مثبت میتونین حالا یه هدف جدیدی تعیین کنین. اهداف در حال انجامتون رو میتونین از این قسمت ببینین، اونا رو ویرایش کنین و وقتی هم که تکمیل شد میتونین روی علامت گذاری کامل که هست بزنین تا اونو به لیست اهداف کاملتون اضافه کنه. حالا اگه من برم قسمت جلوتر و اهداف تکمیل شده‌مونم ببینم، میبینیم که اونو توی این قسمت قرار داده و اینجوری میتونین بهتر اهدافتون رو مدیریت کنین و از این برنامه برای رسیدن به هدفاتون استفاده کنین. به نظرم خیلی هیجان انگیز میتونه باشه که از هوش مصنوعی برای دسترسی بهتر به هدفمون بتونیم استفاده کنیم و انگار یه فرد خیلی مطلعی توی اون زمینه داره بهمون مشورت میده تا خیلی سریعتر و بهتر به هدفمون برسیم. و این تازه شروع کار ما. تا حالا شده چیزی مثل محیط کارتون رو بخواین تغییر بدین؟ پس بریم سراغ برنامه دوم. اسم این برنامه‌مون ریمودل AI هست و واقعا یه کاری انجام میده که یه جورایی آدمو دیوونه میکنه. وقتی برای اولین بار برنامه‌تون رو باز میکنیم ممکنه یکم سخت و پیچیده به نظر بیاد ولی واقعا کار باهاش خیلی آسونه. کافیه روی گزینه اولمون که اینتریور ریمودل یا بازسازی داخلی هست کلیک کنیم و اینجا از گزینه کامرا از محیط کارمون یه عکسی بگیریم.
و بعد از اینکه تصویرتون آپلود شد کافیه از این استایلایی که داره و حالتهای مختلف و متنوعی که داره یک کدومش رو انتخاب کنیم. مثلا من روی راستیک یا روستایی میزنم که فکر کنم یه حالت طرح چوبی برامون کار کنه و روی کاستوم استایل هم اگه بزنین اینجا میتونی یه پرامپتی براش بنویسین تا بهتر بتونه تصویرتون رو جنریت کنه. من روی گزینه جنریت میزنم و یکم زمان میبره تا این تصویرمون رو کامل بازسازی کنه و تصویرهای پیشنهادی رو بهمون نشون بده. و همونطور که می‌بینید اینجا مدل‌های مختلفی بهمون پیشنهاد میده که حالا اگه محیطتون بازتر هم باشه خیلی این کارو قشنگتر ممکنه انجام بده و اینجا هم طرح‌های خیلی قشنگی و الان به ما پیشنهاد داده. الان شما دیگه یه طراح داخلی خیلی حرفه‌ای توی جیبتون دارین و نمیخواد کلی هزینه برای یه طراحی بدین. و حتی شما میتونید از پذیرایی اتاق خواب یا آشپزخونه یه عکسی بگیرین و به قشنگی هر جایی رو که بخواین براتون طراحی میکنه. و حتی تو صفحه اصلی هم مثلا میتونید روی موردهای دیگه هم بزنیم. مثلا روی نیو والز من میزنم و یه عکسی رو اینجا اضافه میکنم و میتونیم دیوارش رو با هم دیگه تغییر بدیم. من یه عکس رو اضافه کردم و اینجا نوشتم یه اتاق با دیوارهای آبی میخوام و اینجا کافیه روی جنریت بزنیم. و این برنامه فوق‌العاده و این هوش مصنوعی عجیب و غریب خیلی میتونه توی بازسازی و طراحی جدید هر جایی بهتون کمک کنه. بریم سراغ برنامه بعدیمون که میتونه موسیقی رو به سطح جدیدی ببره. اسم برنامه‌مون یودیو هست و استفاده ازش خیلی راحته و نیاز به نصب هیچ نرم افزاری هم نداریم. کافیه بریم تو سایت yudio.com و میتونیم از این سایت استفاده کنیم، یا اگه من روی این 3 نقطه بزنم میتونم اونو توی هوم اسکرینمون اضافه کنم با زدن اد تو هوم اسکرین. و اگه گوشی آیفون هم داشته باشین گزینه شیر پایین صفحه رو میزنین و میتونین این کار رو انجام بدین. اینجا کافیه یه اسمی براش بذاریم و وقتی روی اینستال بزنید میتونین اونو به هوم اسکرینتون اضافه کنید. و الان اگه من برم توی قسمت هوم اسکرینمون میبینیم اینجا اضافه شد و به راحتی دیگه میتونین از اینجا برنامه رو باز کنین و اونو کنترلش کنین. این سایت امکانات خیلی زیادی داره. حالا من یکی از اونا رو بهش اشاره میکنم و کافیه که روی این علامت موزیکی که این پایین هست شما بزنین و اینجا میتونین هر موزیکی که دوست دارین بشنوین و تایپ کنین تا براتون اون موزیک رو درست کنه. من مثلا میذارم یه آهنگ رپ درباره حسن درست کنه و میتونی از این حالتهای موسیقی که این پایین هم داره، کلاسیک، پاپ و خیلی موردایی که هست یک کدومش هم انتخاب کنین، یا حتی خودتون میتونین اینجا یک کلمه توصیف کنین. مثلا من میزنم یه حالت طنزی داشته باشه و کافیه روی این تیک بزن و اینجا میتونین حالتهای مختلفی رو برایش تنظیم کنین. حتی اینجا میتونین مثلا یه سری از کلمات یا ابیات و شعرهایی که میدونین و میخواین توی این موزیکتون باشه رو اینجا اضافه کنین و کافیه روی کرییت بزنین تا این موزیک رو براتون درست کنه. و یودیو کلمات شما رو میگیره و در عرض چند ثانیه به آهنگ تبدیل میکنه و کافیه شما روی یکی از اونا بزنید. Was it real or just messing when you dropped that ketchup all over the dressing and you said no stressing even when you're confessing? به نظرم واقعا فوق‌العاده میاد و شما میتونید به زبونهای دیگه مثل ژاپنی و به هندی و فرانسوی و ایتالیایی هم به خوبی کار میکنه و من حتی تونستم به زبون فارسی هم 2 تا آهنگ درست کنم. البته ممکنه خیلی دقیق نباشه ولی خیلی جالب بود و بریم یه کمی از اونا رو هم بشنویم.
مثل باران، چشمانت مثل آسمان. در قلب من تو جا داری، میدانم هر لحظه یادت میکنم. با تو همه جا آرام. به نظرم خیلی جالب میاد و با هوش مصنوعی دیگه خیلی کارهای دیوانه کننده‌ای میشه انجام داد. و بریم سراغ مورد چهارم. وقتی یه عکس سلفی از خودتون میگیریم ممکنه یه مشکلی توی عکستون باشه و میخوام یه نرم افزاری بهتون معرفی کنم تا بتونیم اون مشکل رو به راحتی حل کنیم. اسم نرم افزارمون ریتیک هست و وقتی اونو باز میکنیم باید یه نمای هوش مصنوعی برای خودمون ایجاد کنیم. من روی این گزینه میزنم و اینجا عکسای سلفی که از خودتون گرفتین رو میتونین اضافه کنین. اینجا صورتتون رو میزنین، کانفرم رو میزنین و اینجا بهتون میگه حدوداً 10 تا 15 تا عکس رو بعد اضافه کنین تا بتونه اون نمای هوش مصنوعی رو براتون ایجاد کنه. من مثلا یه سری عکس از خودم گرفتم اینجا اضافه میکنم تا اون نمایه رو برامون ایجاد کنه. اینجا جنسیتتون هم مشخص میکنه و روی کانتینیو میزنید. یه اسمی برای این پروفایلتون میذارید و کافیه روی Create AI پروفایل بزنید. اینجا حدوداً 10 تا 15 دقیقه طول میکشه تا این نمایه رو براتون بسازه و بتونین دیگه ازش استفاده کنید. و حالا نمایه ما آماده شد و میتونیم عکسایی که مورد داره یا مشکلی داره رو به راحتی با این نرم افزار فوق‌العاده برطرف کنیم. اینجا من یکی از عکسایی که یکم مشکل داره رو انتخاب میکنم. مثلا یه عکس سلفی که از خودم گرفته رو روش یه ضربه‌ای میزنیم و اینجا صورتمون میبینیم که مثلا چشم بسته است و یکم ایراد داره. کافیه روی ریتیک بزنیم. اینجا نمایه‌ای که انتخاب کرده بودیم و درست کرده رو روش میزنم و روی کانتینیو میزنم و به معنای واقعی کلمه فقط در عرض چند ثانیه یه سری چهره‌های مختلف بهمون پیشنهاد میده و میتونیم هر کدومش رو که دوست داشتیم انتخاب کنیم. اینجا من روی نکس میزنم تا این مواردم بره. میتونه خیلی توی عکس‌های مختلف کمکمون کنه. حالا پیشنهادهای مختلفی اینجا بهمون داده. مگه انگشتم رو روی اینجام نگه دارم میبینیم که عکس اصلیمون رو نشون میده و تغییری که کرده کاملا محسوس هست. و اینم عکس‌های دیگه است که حالا میتونید هم بهترینش رو شما خودتون انتخاب کنید و به راحتی هم میتونید اونو ذخیره کنید. و به نظرم دیگه میتونید با عکسای بعدتون خداحافظی کنید و از این برنامه فوق‌العاده استفاده کنید. ولی اگه بخوایم مشکلات یا یه سری سوالاتی رو با استفاده از یه عکسی حل کنیم به نظرتون باید چی کار کنیم؟ مطمئن هستم شما دیگه با برنامه چت جی پی تی آشنا هستین. و الان میخوام یه نکته جدید بهتون بگم که همه میتونن اون انجام بدن و واقعا همه بعد از اون استفاده کنن. اگه وارد برنامه چت جی پی تی بشیم اینجا یه دوربین کوچیک داره و وقتی روش بزنیم از هر چیزی میتونیم عکس بگیریم. اینجا فقط 2 تا کار هست که با استفاده از این عکس میتونین انجام بدین. و حالا از هر سوژه‌ای که داریم مثلا من از این کیبوردمون یه عکس میگیرم روی اوکی میزنم و وقتی که عکسمون آپلود شد میتونیم دور اون قسمتی که ازش سوال داریم یه خطی بکشیم. من مثلا دور این مثبتمون یه خطی میکشم و حتی میتونیم به زبان فارسی هم اینجا ازش یه سوالی بپرسیم. مثلا من می‌نویسم این قسمت به چه دردی میخورد و وقتی که سوالمون رو بپرسیم چت جی پی تی به راحتی جوابمون رو میده و میتونیم هر مشکل یا سوالی که داریم با تصویر ازش بپرسیم. اما این تنها مورد استفاده از این برنامه نیست، چون این برنامه همه چیز رو میبینه و شما حتی میتونید یه مشاوره مد و لباس هم ازش بگیرید.
کافیه از خودتون مثلا یه عکس سلفی بگیرین و بنویسین که چجوری میتونیم ظاهرمون رو بهتر کنیم. حتی به فارسی هم میتونیم بنویسین. همونطور که می‌بینید اینجا یه سری نکاتی بهمون گفت. حالا شما میتونید ریزتر هم ازش سوال بپرسین و از این بات خیلی فوق‌العاده مشورت بگیرین که به نظرم خیلی میتونه جالب باشه. شما میتونید از نسخه پلاس چت جی پی تی هم استفاده کنین یا از نسخه های رایگانی که من توی این ویدیو هم خیلی هاشون معرفی کردم و نحوه کار باهاشون هم بهتون توضیح دادم استفاده کنین و خیلی از مشکلاتتون رو با استفاده از این بات ها حل کنین. همونطور که میدونید شما میتونید عکساتون رو با هر کسی به اشتراک بذارید و حتی میتونید با هوش مصنوعی حالت سه‌بعدی و قشنگتری به عکسامون بدین. با استفاده از یه برنامه خیلی کوچیک به اسم لوما ای آی میتونید این کار رو انجام بدین. بعد از اینکه دانلود و نصب کردین اون رو باز میکنین و میتونین از سوژه‌تون یه عکس سه‌بعدی به این شکل داشته باشین. کافیه روی این کرییت بزنیم. حالا اینجا میتونید آپلود کنین، ریکورد کنین یا گایدد رو بزنین که راهنماییتون کنه و از سوژه‌ای که میخواین میتونین یه تصویری بگیریم. مثلا من از این سوژه‌مون طبق راهنمایی که کرده یه عکسی میگیرم و بریم ببینیم به چه صورتی کارمون در میاد. و بعد از اینکه طبق راهنمایی که کرده دور سوژه‌تون چند بار دوربین رو چرخوندین، اینجا میتونین یه اسمی براش بذاریم. مثلا من میذارم صدف و کافیه یه 10 دقیقه حدوداً بهش وقت بدین تا از این سوژه‌تون یه تصویر سه‌بعدی درست کنه. و حالا اگه وارد برنامه بشین و اینجا روی لایبراری بزنین، اون شیتون رو بهتون نشون میده و به راحتی میتونید اون رو به شکل سه‌بعدی که هست ببینید. حالا اگه یکم وقت بذارین و بهترین تصویرتون رو اسکن کنید، طبیعتا تصویر بهتری دارین و الان همونطور که میبینیم به قشنگی ما یه تصویر سه‌بعدی از این صدفمون داریم و میتونیم هر جایش رو که خواستیم ببینیم. برنامه بعدی اون متعلق به شرکت مایکروسافت هست و اسمش مایکروسافت سویفتی ای آی کیبورد هست و کافیه بعد از اینکه اونو نصبش کردین از قسمت تنظیماتتون دیفالت کیبورد رو سرچ کنین و اینجا وقتی روی دیفالت کیبوردتون میزنین از سامسونگ کیبوردتون اونو روی مایکروسافت سویفتی کیبورد قرار بدین. و حالا اگه وارد چت جدیدی بشین یه صفحه کلید جدیدی دارین و میتونین از امکاناتی که داره استفاده کنین. حالا وقتی پیامتون رو نوشتین کافیه روی این 3 نقطه بزنین و اینجا روی ادیتور ضربه بزنین. اینجا اگه متنتون ایرادی داشته باشه به صورت اتوماتیک اونو ادیت میکنه براتون. از قسمت تونمون میتونیم حالتهای مختلف این متنمون رو به صورت مختلفی که بهمون پیشنهاد میده ببینیم و هر کدومش رو دوست داشتیم انتخاب کنیم. اینجا حالتهای مثل پروفشنال، مثلا حالت فانی و موردهای دیگر رو میتونیم انتخاب کنیم و مهمترین بخشمون و اصلی ترین بخشمون حالت کامپوز هست که میتونیم مدیریت بهتری روی این متنمون داشته باشیم. اینجا متنتون رو نوشته که از این قسمت هم میتونین حالا ادیت کنین و قسمت تونمون هم از اینجا میتونیم روی متنمون حتی تغییراتش رو اعمال کنیم. و یه قسمت خیلی جالب و کاربردی که داره این قسمت فرمت هستش. مثلا من میگم این متنم رو به صورت ایمیل در بیار برام. اینجا میتونم طولش رو تعیین کنم، کوتاه و متوسط یا بلند باشه و کافیه روی جنریت درافت بزنم. و همونطور که می‌بینید اونو به صورت یه ایمیل داره برای من در میاره که میتونه خیلی توی موارد مختلفی به ما کمک کنه. بسیار عالی، به نظرم خیلی جالب میاد و از اینجا میتونید حالا تغییراتی که میخواین رو روش اعمال کنین و کپی کنین و برای هر کسی که دوست دارین اونو بفرستین.
و حالا میخوام یه برنامه بهتون معرفی کنم که مجبور میشید بگید اسم این وبسایت playspace.me هست و به راحتی میتونید مجددا اونو توی هوم اسکرینتون قرار بدین و از برنامه توی هوم اسکرینتون استفاده کنید. و بعد از اینکه برنامه رو مثلا از این قسمت باز کردید، کافیه این پایینش یه متنی بنویسید و کاری که این هوش مصنوعی براتون انجام میده اینه که اون کلمه یا جمله‌ای که شما نوشته بودین و بین تعداد زیادی از فیلمایی که داره جستجو میکنه اونو براتون پیدا میکنه. My name is Jeff. So, my name is Jeff. What's yours? My name is Jeff. Hi, my name is Jeff Gates. Hello, my name is Jeff. و اینم به نظرم میتونه مخصوصا برای تدوینگرا یا حتی کسایی که دارن آموزش زبان میدن خیلی مفید باشه و به راحتی میتونید اونا رو دانلود کنین و ازشون استفاده کنین. اینم از ویدیوی مخصوص به هوش مصنوعی برای برنامه‌های موبایل و اگه تا اینجای ویدیو رو دیدی و ازش خوشت اومده حتما اونو لایک کن و برام توی کامنت ها بنویس تا پارت 2 این ویدیو رو هم برات درست کنم. حتما کانال منم سابسکرایب کن و اون زنگوله کنارش هم بذار تا از ویدیوهای بعدی هم که میذارم عقب نیفتی. اگه دوست داری و دوستی داری که به دنیای تکنولوژی مخصوصا هوش مصنوعی هم علاقه داره حتما این ویدیوی منو براش بفرست. این ویدیومون رو دیگه طولانی نمی کنم تا ویدیوی بعدیمون. خدا نگهدار.